در مورد شخصیت تاریخی پیامبر اسلام چه میدانیم؟ اون چه میدانیم تا چه حد با افسانه آمیخته است؟ منابع اصلی ما برای شناخت محمد ابن عبدالله چه هستند و تا چه حد سندیت تاریخی دارند؟ سلام، یکی از قدیمی‌ترین اسناد غیر اسلامی مربوط به حیات پیامبر اسلام به ما نشان می‌دهد که به فاصله 2 سال پس از مرگ محمد ابن عبدالله در بیزانس از ظهور رهبری دینی در میان اعراب خبر داده می‌شود. اگر این سند را بپذیریم، سندی که در مورد ارزش آن شبهه کمی بیان شده، آنگاه می‌توانیم بگوییم که پیامبر اسلام تنها پیامبری است که هم اسرانش در مورد او نوشته‌اند. این تنها یکی از سرچشمه‌های دلگرمی مسلمانان در مورد پیامبرشان است. اما چنین اسنادی به واقع به ما چه می‌گویند؟ آنچه امروز می‌دانیم تا چه حد حاصل اسناد و یافته‌های قابل اتکاست و تا چه حد حاصل شواهدی است که محل مناقشه‌اند. 3. منبع اصلی مسلمانان برای شناخت پیامبر خود، احادیث و قرآن و یافته‌های باستان‌شناسی چقدر وضوح دارند؟ و تا چه حد میتوانند پیامبر اسلام را به نحو تاریخی بازسازی کنند؟ چنین بازسازی تا چه حد ممکن است؟ به گفته هارالد موتسکی، یکی از پژوهشگران برجسته احادیث اسلامی، اگر از احادیث موجود به نحو انتقادی استفاده شود، نگارش زندگی نامه پیامبر اسلام دیگر به آسانی ممکن نخواهد بود. به گفته پژوهشگری دیگر، این احادیث حاصل تحولات پس از درگذشت نبی است و در اثر نزاع‌های عقیدتی و سیاسی دوره بنی امیه و بنی عباس پدید آمده و در نتیجه به کار شناخت تاریخی پیامبر اسلام نمی آید. آیا می توان بر این اساس در مورد بخش مهمی از آنچه راجع به پیامبر اسلام گفته می شود ابراز تردید کرد؟ جواب آرمین اشراقی، استاد مطالعات ادیان در دانشگاه فرانکفورت، به این سوال مثبت است. به نظر او شخصیت تاریخی پیامبر اسلام متفاوت است با آنچه مسلمانان میگویند. اما زکریا مشکور کابلی، پژوهشگر مطالعات اسلامی، او هم در فرانکفورت میگوید منابعی که مسلمانان برای شناخت پیامبر خود دارند به اندازه کافی مستند و واضح هست و شبهه در این مورد ناشی از نگاه غرض‌ورزانه به تاریخ اسلام و مسلمانان است. خیلی خوش آمدید. آقای اشراقی، شما ابتدا به ما بگید بر چه اساس گمان میکنید منابع اسلامی در مورد حیات پیامبر اسلام چندان قابل اتکا نیستند؟ ببینید، الان حدود 200 سال هست که در غرب مشغول مطالعات و پژوهش درباره تاریخ اسلام هستند و در بیشتر این زمان اعتقاد تقریبا عامه اسلام شناسان بر این بوده که محمد شخصیت تاریخی است، پیامبر اسلام. خیلی دربارش گزارش هست، هم به لحاظ حجم منابع، هم به لحاظ محتوای منابع، از همه امور، نه تنها اتفاقات تاریخی که گزارش شده، بلکه حتی امور جزئی و خصوصی زندگیشون، از نحوه لباس پوشیدن و شکل و شمایلشون، همه اینا روایت شده. و کی روایت کرده؟ از نزدیکترین افرادی که بهشون بودن، یعنی همسرش عایشه که چندین هزار حدیث البته در مجموعه سنی بهشون نسبت میدن، از پسرهای عمویشون علی ابن ابی طالب، عبدالله ابن عباس. و یه اصطلاحی که اصلا در اون دوران به وجود آمد این بود که محمد پیامبر اسلام تنها کسی است، تنها شخصیت تاریخی است که در روز روشن تاریخ گام برمی‌داره و میتونیم خیلی از جزئیات زندگیشون آگاهی پیدا بکنیم. اما در این حال در اواخر قرن 19، اوایل قرن 20 هم تک افرادی هم بودن که با یه دید بیشتر شکاک نگاه می‌کردن به این منابع. و یه علت این است که این منابعی که ما امروز به عنوان سیره نبوی یا مجموعه های احادیث معتبر و صحیح شناخته هستن، اینا دقیقاً خیلی دیرتر نوشته شدن.
در قرن از مثلا مرگ پیامبر اسلام، بله دقیقاً حدود 200 سال، یعنی قرن سوم برخند چهارم هجری اینا دقیقاً به اتمام رسیده، این مجموعه ها به اتمام رسیده، ولی شروعشون برمیگرده به قرن دوم هجری. شروعشون که دیگه این باز دیگه بحث اختلاف است، ولی اونطور که میدونیم اونایی که به عنوان تدوین کننده و مؤلف این مجموعه هستن، ابن اسحاق که اثرش در دست نیست، بعد ابن هشام، بعد مجموعه حدیثی بخاری و مسلم، اینا همه دیگه در قرن حدود 200 سال 250 سال بعد از پیامبر بودن. و بعد علاوه بر آن به لحاظ محتوا کاملا مشخصه که نزاهای مذهبی عقیدتی بین شیعه و سنی مثلا، یا بین قدری و جبری و مرجعه و همین بحثایی که پیش اومد بین بنی امیه و عباسیان، اینا جلوه پیدا کرده در همین احادیث. یعنی اینا صرفاً گزارش وقایع و تاریخ و اینا اتفاقات تاریخی نیست، بلکه خیلی اینا با انگیزه نوشته شدن و بیشتر ابراز یا اظهار عقیدن تو اینکه گزارش تاریخی باشه. این رو من در مقدمه هم اشاره کردم، این در واقع شروع تشکیک در مورد احادیث بود. گولسیر یک اسلامشناس معتبر آلمانی در قرن 19 هم اگه اشتباه نکنم این رو گفت. اما کسانی که نقد میکنن به دیدگاه گولسیر و این چیزی که شما بیان کردید، میگن علارغم این اختلافات ناشی از تشنجات عقیدتی و سیاسی، یه هسته اصلی از احادیث هست. این رو هم شما فکر میکنید باید مورد تشکیک قرار داد؟ بله، برای اینکه باید دید با چه معیار میتوان این رو تشخیص داد. اگه نمونه‌ای شد برن دقیق ترش رو ببینیم، درباره حتی وقایع کلیدی محوری حیات پیغمبر اگه ببینیم، منظور وفاتشون یا هجرتشون یا معراج که اگه افسانه‌ای نباشه، ولی به هر حال راجب اینا حتی در گزارشی که راجب این بیان شده میبینیم که کاملا انگیزه های طرفداری از یک طرف یا آن طرف مشخص است. شاید ما نمیتوان کاملا منکر این بود، ولی هنوز یک معیاری که بتواند نه اینکه صرفا تعبدی قبول کنه، یعنی به کنار از اعتقاد و به عقیده ایمان، بتوانیم با این معیار پیش بریم و بگیم فلان روایت، فلان اتفاق تاریخی مستند هست و باید قبول کرد، تا حالا همچنین معیاری ظاهرا به دست نیامده. این در مورد احادیث. در مورد قرآن چه؟ قرآن فرق میکنه. قرآن به لحاظ روایت هایی که شده البته اندک تفاوت هایی هست، یعنی اونطور که شاید در چهار بار از محمد نام برده دیگه. بله، چهار بار در قرآن از محمد نام برده شده، برخلاف خب پیامبران دیگر که موسی و ابراهیم که بیش از 100 بار 130 بار ازشون نام برده شده. ولی اشکال این است که هرچند که اگه قرآن هم اغلب شخصانسا من هم شخصا معتقدیم که قرآن برمیگرده به عصر خود رسول، ولی متن قرآن اگه به خودی خود بخونیم، یعنی جدا از باز همین احادیث و تفسیر اینا، زیاد گویا نیست، چون به یه سری وقایع تاریخی اشاره میکنه ولی اینا را گزارش نمیکنه. یعنی اشاره میکنه به یه واقعی که اتفاق افتاده، ولی اونقدر به خودی خود متن قرآن وضوح نداره که ما بدونیم که چی است. یعنی ظاهرا کسانی که مخاطب قرار گرفتن در اون دوران آگاه بودن، فقط میفهمن اون روزی که فلان اتفاق افتاد اینجوری شد، ولی دیگه اون فلان اتفاق چی بوده اونجا برای ما گفته نمیشه. و اینجا باز برمیگردی که باز باید از دید احادیث قرآن رو بخونیم، میگیم بله سبب نزولش این بوده فلان بوده، قرآن رو توضیح میدیم، ولی چه بسا که این اسباب نزول بعدها ساخته شده تا اون. آیا منظور شما اینه که اگر ما احادیث رو معتبر ندانیم، اون وقت تصویر پیامبر اسلام در قرآن هم قابل بازسازی نیست؟ قابل بازسازی اونطور با این همه جزئیات و کلیات و نه. آقای مشکور، خیلی ها بر این اساس نتیجه گرفتند که اگر شخصیت تاریخی پیامبر اسلام پذیرفته بشه ولی از نگاه انتقادی به منابع موجود نگریسته بشه، احتمالاً محمد رهبری در میان اعراب بوده که بعدها اون چه که گفته به قول شماری حتی از متدینین بست وسیع پیدا کرده، بست پسا محمدی پیدا کرده و شده اسلام. چه این چیزی قابل پذیرش هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قبل از اینکه به سوال حضرت عالی پاسخ بدم، برای که مجموعه مباحثی که آقای دکتر مطرح کردن از لحاظ علمی روشمند مطرح شود،
و در هر دو محور، چه به عنوان شخصیت تاریخی و چه به عنوان شبهی که در شخصیت تاریخی است، چه به عنوان یک دیدگاهی تجدید نظر طلب، اصولا دانشوران تاریخ برای اثبات، برای توضیح و برای تبیین پدیده‌های تاریخی روش‌های علمی سنجیده شده دارند. منابع مکتوب هست، منابع منقول هست، منابع مادی هست. و من با صراحت عرض می‌کنم که در منابع منقول منظور شفاهیه دیگه، سنت شفاهیه، سنت شفاهی است. اون چیزی که میشه با صراحت اینجا گفت، کمتر شخصیتی رو، کمتر پدیده‌ای رو در طول تاریخ بشریت میشود پیدا کرد که مثل وجود حضرت محمد ابن عبدالله صلوات الله علیه، هر سه عنوان، یعنی هر سه منبع به وفور بیش و بسیار بیشتر از حد معمول برای توضیح شخصیت ایشان داشته باشیم. در حوزه مکتوب من معتقدم که اونچه که از لحاظ علمی میشه روش کار کرد، معتبرترین منبع مکتوب قرآن کریم هست که توضیح خواهم داد، و هم از مسانید مکتوب و از اسنادهای مکتوب میشه در حوزه حدیث صحبت کرد که برخلاف اونچه گفته میشود در احادیث ما، احادیث متواتر، احادیث قابل قبول و قابل استناد که به تعبیر جناب آقای موتسکی باز یک چهره مبهم و موهومی هم از پیغمبر تدوین نشود. آنچه که ما به عنوان چهره زیبا، عقلگرا، اخلاقگرا، پیامبر آسمانی، منجی عالم بشریت، اونی که برای همه نسل‌ها پیام دارد، اینو از همین قرآن و از همین حدیث درش بیاریم. و همچنان در حوزه مکتوب میشود پیشگویی هایی که در کتاب های قبلی بوده، یعنی در مثلا حالا غیر از انجیل برنابا، حتی میشه گفت که در سائل اناجیل هم ما قضیه پیشگویی رو داریم که چنین فردی که بعد در قرآن انعکاس پیدا کرده. البته اونهایی که تجدید نظر طلب هستند در مورد تاریخ اسلام و حیات پیامبر اسلام، احتمالاً در اون متون دینی پیش از اسلام هم تشکیک میکنن، یعنی معتقد هستن اونها هم باید انتقادی خونده بشه. ما در همین برنامه پرگار راجع به تاریخ بیت المقدس صحبت کردیم، راجع به حیات پیامبر زرتشتیان صحبت کردیم، و دیدگاه انتقادی در کنار دیدگاه اعتقادی در اون برنامه هم طرح شده. ولی بگذارید، چون صحبت های آقای اشراقی عمدتاً بر بحث احادیث استوار بود، روی احادیث متمرکز توضیح میدم احادیث. بله. قبل از احادیثی که حداقل 100 سال پس از وفات پیامبر اسلام تدوین شدن، باید محل اعتماد و اطمینان 100 درصدی واقع بشن. توضیح خواهم داد. ولی کن به نظر بنده، به نظر ما، از لحاظ رتبی اعتبار قرآن یک مقدم هست، لذا ما به روی این توجه بکنیم. نمیشه از این سند به این سادگی عبور کرد و بعد روی احادیث کار کردن. در احادیث ما مشکل نداریم. در قرآن برخلافی که شما گفته شد که فقط 4 بار از حضرت محمد صلی الله علیه یاد شده و از بقیه مثلا صدها بار یاد شده، این یک ادعایی است که با واقعیت قرآن موجود در نظم شما اصلا سازگاری ندارد. اساسا قرآن تماما از اول تا آخر همش با محمده، با محمد آغاز میشه و با محمد ابن عبدالله جریان پیدا میکنه، چون قرآن انعکاسی است از وحی بر قلب این فرد. بله، وقتی گفته میشه 4 بار، منظور این که 4 بار اسم محمد همون هم نه فقط اون نه ما به اصطلاح 6 بار اسم پیغمبر برده شده، 4 بار فقط با لفظ محمد و احمد برده شده. بله. ما اسامی دیگه هم داریم که به اتفاق و اتقان همه توضیح ارسا هم داشت. من اجمالا عرض میکنم اونایی که در حقانیت و اعجاز قرآن شکی ندارن و قرآن رو بانون یک سندی که حالا همین در دانشگاه بیرمنگان یا آخر که کار باستانشناسی هم روی صورت گرفت که اولین قرآن است که به دست رسیده، که اگر دقیقش رو کسی گفته نمیتونه، یا در پایان عمر پیامبر بوده یا در آغازین سالهای پس از وفات ایشان. قرآن از پیامبر عظیم الشان اسلام به مرات و به کرات و با جزئیات، برخلاف حرف جناب آقای دکتر عزیز، با جزئیات مطرح کرده. راجع به هیچ پیامبری، هیچ کتاب مقدسی به این جزئیات وارد نشده، به شرطی که ما مطالعه بکنیم قرآن رو. اگر وارد قرآن بشیم،
شما در آیات قرآن بله روش تاریخ نگاری بگیم در فلان تاریخ در فلان مکان، این روش تاریخ نگاری قرآن نیست، ولی سرگذشت و تبیین شخصیت و احوال حضرت پیامبر در قرآن به وضوح، به وفور و حتی میشه با جزئیات آمده. به جزئیات میگم به این معنا که از یتیمی این پیامبر میگه و زها تا اونجا به اسلامی که علم یجد که یتیمن فآوا، اشاره میکنه که تو یتیم بودی، یعنی پدر و مادر در طفولیت از دست دادی. راجع به ازدواجش با دختر عمه مطلقش با اون حاشیه‌هاش صحبت میکنه، همش در قرآن منعکس شده. راجع به خوابهای پیغمبر صحبت میکنه، ما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فتنه للناس، جاسوسی زنها در داخل خانه صحبت میکنه. راجع به جنگاش صحبت میکنه، راجع به دشمنانش صحبت میکنه، راجع به اینکه دشمنانش پول میدادن هزینه میکردن که پیغمبر رو به صلاح جلوی دینش رو بگیرن. راجع به جزئیات زندگی پیغمبر به این مفهومی که ما میگیم، یعنی در احوال مختلف، راجع به اخلاق پیغمبر، راجع به صفات پیغمبر آیات فراوانی وجود داره، راجع به شخصیت و روح عظیم این انسان. و بعضی وقتا حتی داریم اون چیزی که در اواخر در علوم قرآن روش کار میکنن، عتاب‌هایی که خداوند به این پیامبر انجام میده، عتاب‌های مختلفی است، عتاب‌های توأم با نوازش یا ایها المدثر، این نوع عتابه، ای لباس یا پارچه به هم پیچیده بلند شو قم فانذر، یا بعضی وقتا مثلا عتاب‌های دیگه‌ای داره که مقداری روش باید بحث کرد، لین ثبتناک ولولا ان ثبتناک لقد کت تکن شیء الیهم شیئا قلیلا. این موارد رو ما داریم، یعنی به وفور راجع به شخصیت ایشان صحبت شده و راجع به نامش اینجا من عرض کنم که شش نام و بارها احمد، محمد، طه، یاسین و نون که همه مفسرین شیعه و سنی ببینیم از حضرت امام باقر و امام صادق فرمان که نون و طه هم اسم پیغمبر است. بله. اینجا خطاب پیغمبر. آقای اشراقی. بله. ببینید این درسته از دید دقیقاً سنتی که یه سری پیش‌فرض‌های ما قبول بکنیم که مثلا طه یعنی مقصود حضرت پیامبر، ولی اینجا صحبت از این است که آیا ما میتونیم یک شرح زنی، یک بیوگرافی پیامبر رو بتوانیم از توی متن قرآن درگیریم؟ چیزهایی که در مورد به گفته آقای مشکور در مورد ازدواج پیامبر اسلام اینها چیه؟ اینو میخوام الان اشاره کنم. مثلا خب سوره تحریم فکر کنم شد شما اشاره کرد فهمید درباره این دستیزه‌گری زن نسوان پیامبر. شما همون سوره اول سوره 66 سوره تحریم 5 آیه اولش رو اگه ببینین اونجا یه اشاره شده درسته به یه واقعی که این خانم‌ها یه جوری توطئه کردن و خدا به حضرت رسول آگاهی دادن و برخورد شده با این قضیه. ولی حالا ببینین به اسباب نزول کتب همشی و همسونی وقت ببینین چقدر متفاوت هست قضیه که برای این به عنوان سبب نزول این قضیه اونجا شرح دادن و هم متفاوته، هم خانومه های این دو خانومی اونجا چون عربی هم چیز داره دیگه، همسران پیغمبر میگه، بله همسران پیغمبر، ولی کدوم این دوتا کدوم بودند، حتی در اسامی این دوتا اختلافه. وقت آیا این قضیه مریم قبطی بوده یه دمی یا نه اصلا یه چیزی دیگری بوده، قضیه عسل و شیرینی و اینا بوده؟ خیلی حالا اگه به جزء شما بشیم ما فقط که اینقدر در قرآن ابهام هست که برای به اصطلاح در بستر تاریخی قرار دادن اینها ناچار هستیم دوباره به احادیث اتکا کنیم. بله من فکر کنم در مورد قرآن یه مقدار بیشتر صحبت کنیم، هرچند باید در یک بحث دیگه یه جای دیگه راجبش خیلی مفصل کار بشه. ولی رجب زمان تدوین قرآن هم اختلاف نظر زیاده حتی در میان متدینین، در این مورد چی میشه گفت؟ خب این هم باز البته وقتی به اون منابع اصلی تاریخی بنگریم باز میبینیم که اینجا یه مقدار از زاویه ایدئولوژیک وارد شدن و سعی کردن یه ده نقش ابوبکر رو ببرن بالا، یه ده دیگران رو ببرن بالا، یه ده تلفیق بدن بین همه اینا. اون طور که در منابع سنتی در خود اون منابع اولیه نقل اوشیل خودش یه مقدار پریشان و مبهم و زد و نقیزه. ولی حالا با اینکه بهم سخن رو کوتاه کنم، با همه نسخه شناسی ها و حتی تشخیص تفاوت‌هایی که در نسخه امروز قرآن حتی وجود داره که خب الان در عربستان و سوریه جامعه شو بهتر میدونن دو جور قرآن چاپ میشه، یکی به روایت حفص عن عاصم، یکی به روایت ورش عن نافع، که در اعراب گذاری، در نقطه گذاری، در خیلی مدارد کم حتی در رسم الخط یه مدار تفاوت داره، اما در این حال هیچ تفاوت اساسی نیست. و این را حتی خیلی از شرق‌شناسا معتقدن که هرچند ما دقیق نمیدونیم که این متن به چه نحو روایت شده و به اون روایت سنتی هم شک داریم، ولی در این حال باید اقرار کرد که این یه متن نیست که تقریبا به صورت معجزه آسا یک نواخت و در حقیقت
مانده. یعنی در حتی در اون این چیزی نیست که بخواد به اصل قرآن شک ببره، ولی به اون سنتی، به اون حکایتی که شده یا قصه‌ای که گفته میشه و درباره جمع‌آوری قرآن، اون رو به شک میکنیم، چون داخل جز زیتون عقیز نمیدونیم، ولی در این حال اون چیزی که در دستمون هست با وجود همه اینا تفاوت ها خیلی کمه. شما در مورد روند تدوین قرآن چی میتونید بگید که بر اساسش بگید که به گفته شما این اصلی ترین و معتبرترین متن ماست برای شناخت پیامبر اسلام؟ ما از منابع شیعه و سنی میتونیم ثابت بکنیم که تدوین قرآن در زمان پیغمبر صورت گرفته، چون کلمه بین دفتین رو بارها اصحاب به کار بردن وقتی از قرآن در زمان پیغمبر صحبت می‌کردن، که بر استخوان‌ها، بر چوب‌ها، بر پوست‌ها و حتی چند ورقی که تازه از چین آمده بود در آخرین سال‌های پیغمبر، عمر پیغمبر، قرآن در زمان پیغمبر مکتوب شده، نامگذاری شده، جمع‌بندی شده، اول و آخر سوره رو خود پیغمبر انجام داده. این اعتقاد ماست. شاید دوستان اهل سنت اعتقاد دیگه‌ای داشته باشند. ما معتقدیم این 114 سوره خب در زمان پیغمبر بین دفتین جمع‌آوری شده، ولیکن فقط نکته ای که هست در دست اصحاب یکی یک جز نوشته بود، یکی دو جز نوشته بود، یکی ده جز نوشته بود. بله. زیر راجب احادیث صحبت راجب کنیم. احادیث به گفته ایشون حداقل 100 سال پس از مرگ پیامبر اسلام تدوین شدن. بعضیا میگن 200 سال اگر ابن اسحاق بخاری و بله. بخاری و مسلم و اینا رو اگه که میشه میکشه تا 200 سال. لو سلم که بگیم که فرمایشون درسته، مثلا 200 سال بعد در قرن سوم، در قرن سوم شروع شده یا تمام شده، ما معتقدیم که تاریخ رو بشر، دانشمندان تاریخ علاوه بر متون مکتوب و روش‌های مکتوبشون، از ذات، استعداد و قابلیت ذهن و حافظه انسان‌ها استفاده کردن، به طور نقل و انتقال شفاهی منتقل کردن. و اگر ما نقل و انتقال شفاهی رو از تاریخ بگیریم، حداقل 60-70 درصد گزارش که از تمدن‌ها داریم، از انسان‌ها داریم، از گذشته انسان داریم، اینا از بین میره. من وارد جزئیات نمی‌شم چون از این بحث خارج میشه، ولی فی الجمله همه مورخین قبول دارن که مثلا بزرگاری مثل هرودوت در تاریخ نگاری ایران خودش اعتراف میکنه که البته با روش جرح و تعدیلی که داره، عمدتاً ایران رو از ادبیات شفاهی دریافت کرده، کسایی گزارش کردن ولی کن گزارش ها رو بررسی میکرد. یا همچنین مثلا در ادبیات کلاسیک یونان باستان همچنین داریم، ما در آیین زرتشت این بحث رو داریم، در همه جای برنامه رو ما داریم که اگر ما قرار باشه که این استعداد بشر رو، این ظرفیت تاریخی رو از بحث خارج بکنیم، نه تنها که راجع به این پیامبر، راجع به همه پیامبران، راجع به پیامبران، راجع به همه تاریخ باید تشکیک بکنیم، چرا که وقتی خط نبود، قبل از اختراع خط، بشر چگونه آثار خودش رو زنده نگه می‌داشت؟ بله، چون این خیلی مهمه. ولو خط تأسیس شد، آیا در طول تاریخ تا الان همه خط نویس بودن، همه میتونستن به راحتی؟ چون این نکته مهمی، اجازه بدید ببینیم جواب این درسته و قاعدتا همین کارا هم میکنن. بله. الان تاریخایی که مربوط به قدیم میشه کاملا اینا در ابهامه، همین طوری که درباره حضرت مسیح هم شک وارد است و خیلی از تئولوژیان و متخصصین حتی اونم منکر وجودش شدن حتی، و دیگه قبل از اون که اصلا حضرت موسی و حضرت ابراهیم و خیلی از فرعونه مصر قدیم خیلی اصلا هیچ اطلاع موثقی در دست نیست، چون اون فرهنگ تاریخ نگاری نبوده در اون دوران. اما حالا چه بسا که چطور حالا در زمان اسلام هم ما هیچ شواهدی نداریم که در دوران صدر اسلام اون افرادی که دور و بر پیغمبر بودن اون ذهنیت را از کجا دارا بودن که بگن ما الان باید اینا را بیانات شفاهیشون را حفظ بکنیم لفظ به لفظ و بعد نسل به نسل شفاهی بگیم، و اگر این بوده پس چرا یه زمانی میرسه که اینا رو مینویسن؟ چون حتی اینم شما بهتر اینجا مشکل بهتر میدونن، بحث بوده در اون اول که حتی چیزی از پیغمبر نباید نوشت، چون فقط قرآن کلام الله، اون باید کتابت کرد و بقیه را باشه. بله، ولی بذارید مبنایی تر صحبت کنیم راجع به این قضیه. آقای اشراقی، آیا واقعا در میان شرق شناسان غربی به اندازه کافی به سنت شفاهی بها داده شده؟ من فکر کنم میشه، چون چاره ای نیست، چون در خیلی از موارد هم که جناب مشکور فرمودن اصلا فقط منابع شفاهی بوده که بعد در طول چند قرن حتی بعضی وقتا بالاخره به نوشته در اومده. ولی خودش یه سواله که چرا یه زمانی به اونجا میرسن که خودشون بنین میشن که
اینا رو بنویسن. خب اما این به این دلیل که خود همونا متوجه میشن که این سنت شفاهی ممکنه محل دقیقاً همین رو میخوام عرض کنم. پس این غربی‌ها نبودن که این رو به شک انداختن. پیداست خود اون قومیت، یعنی اون اعراب اولیه که مسلمانان اولیه ببخشید که شروع کردن کتابت احادیث که از خود تاریخ حدیث نگار و علم حدیث هم این برمیاد که اینا بله. خودشون خب فهمیده بودن که بله. اینا داره تعریف میشه. خب اون بحث دیگه است. غیر یعنی خودشون چندان اعتمادی در این مورد نداشتن به سنت شفاهی اعتماد. خب میتونید شما بذارید ببخشید حرفتون قطع میکنم، شما میتونید نگران سنت شفاهی باشید ولی در این حال این سنت شفاهی بشه مبنایی برای احادیثی که در مورد پیامبر به گوشتون رسیده و به هر حال یک سنت قوی هم در مطالعات اسلامی هست که سر رو از ناسر جدا کنید. آیا ممکن نیست که در طول صد و صد و اندی سال این گفته ها در مورد پیامبر اسلام سینه به سینه رسیده باشه تا به کسی چون ابن اسحاق که البته متنشو نداریم، ابن هشام بر اون اساس میاد مینویسه، به این ترتیب میکشه به قرن سوم هجری، میشه حدود 200 و اندی سال. بر این بازی زمانی 100 تا 200 ساله ممکن هست احادیث اسلامی سینه به سینه نقل بشه دیگه؟ امکانش هست البته، ولی ما خودمون رو اگر خودمون رو در نظر بگیریم فکر کنیم مثلا یه واقعه، مثلا انقلاب مشروطه 100 و اندی سال از این میگذره از این واقعه، فکر کنیم که ما هیچ چیزی کتبی نداشته باشیم، در این مبین همه نزاعات سیاسی هم بوده و خیلی هم سعی کردن که این رو به یه نحوی تحلیل بکنن که به منافع خودشون سیاسی علمی حالا هرچی از این استفاده بشه و بعد نسل به نسل ما امروز از جدمون یه چیزی شنیده باشیم در مورد انقلاب مشروطه. حالا آیا اون چه تصویری در میاد نمیدونیم، سخت تصورش. میگم این امکانش هست ولی یه سری پیش‌فرضایی هست که ما باید قبول بکنیم که این مسلمانان اولی این آگاهی رو داشتن که از همین حالا باید اینا رو حفظ کرد لفظ به لفظ و بعد اینا رو روایت کرد، در صورتی که تجربه نشون میده که نه، بعد از به مرور زمان به این نتیجه میرسن یه چیزایی داریم از دست میدیم. همونطور که درباره قرآن میگن که یه از حفاظ اول همه اینا قرآن ها حفظ بوده توی تو سینه حفاظ، بعد میبینن به اثر جنگ هایی که میشه از بین میرن میگن باید یه جوری اینا رو حفظ بکنیم. این دقیقاً نشون میده که اینا به مرور زمان به این میرسن و به همین دلیل شما تشکیک میکنید. یکی این یعنی به طور کلی البته متنم نوشتارم راحت میشه تعریف کرد، اینم کم نمونه نداریم که نوشتارم همونقدر میشه تعریف کرد، ولی اینجا به هر حال ما در یعنی اینجا در این نمونه مشخص میبینیم که اصلا یه شرایط زمانی یه جوی بوده که درش تحریف میشده، یعنی خود کتابای احادیث و اینا به این دقیقاً شاهد این قضیه هستن. بله. که تحریف میشده، بنابراین نمیشه خیلی راحت. بله. آیه مشهور، ما برای اینکه احادیث رو منابع موثق بدونیم باید چندین فرض رو بدیهی بپنداریم یا این فرض بر این فرضها استوار کنیم، این اعتبار احادیث. یکی این که این احادیث تا زمانی که مکتوب شدن بدون دستکاری زیاد سینه به سینه نقل شدن. دوم این که نزاهای عقیدتی و سیاسی در این نقل و انتقال خللی ایجاد نکرده. سوم این که اون چه که مکتوب شده واقعا بیان اون چیزهایی بوده که به طور شفاهی انتقال پیدا کرده و فرضهای دیگه. مجموع این فرضها ممکنه یه جایی ما رو به این برسونه که چرا باید این احادیث رو اینقدر معتبر شمرد بر اساس این اصل الان دیگه مسلم علمی که شما وقتی بخواید یک چیزی رو بپذیرید، وقتی میپذیریدش که کمتر فرضهای این چنینی نیاز داشته باشه. ببینید، من میخوام به اصطلاح راجع به خود حدیث، روند شکل گیری حدیث، یک توضیحات بیشتری خدمت بینندگان و خدمت شما عرض کنم که برخلاف آنچه گفته میشود که حدیث نگاری و تاریخ نگاری بعد از 200 سال از رحلت پیغمبر بوده، این یک مشهور غلط هست، مشهور مستند علمی نیست. از کی پس شروع شد؟ ما معتقدیم، من معتقدم با اسناد و مدارک الان خدمت شما عرض میکنم که حدیث نگاری و تاریخ نگاری و کتابت غیر قرآن، حالا راجب چون وقت میگذره راجب کتابت قرآن و راجب تحفیظ قرآن، هر دو روش رو که پیغمبر بهش اعتنا داشت، من اون رو میگذارم جای دیگه صحبت کنیم. ولی میخوام عرض کنم که اولین دوره نگارش حدیث، نگارش تاریخ و کتابت مباحث درون دینی در دوره خود پیغمبر اتفاق افتاده. ما به عنوان شیعه مستند معتقد هستیم
که اولین الان عرض میکنم اون چه که به اصطلاح مستند هست که اولین کسی که قلم به دست گرفت و در کنار کتابت قرآن، کتابت وحی، حدیث را نوشت و مباحث تفسیری را نوشت، علی بن ابی طالب هست. کتابیشون نوشت که اون کتابش با چند نام مشهور بوده و مشهور هست، کتاب علی، صحیفه علی یا کتاب جامعه، که این کتاب جمع‌آوری شده، نوشته شده و در طول این 200 سالی که ما حتی از قرائت شفاهی بگذاریم، در قرائت مکتوب توسط 11 امام دیگر بارها این کتاب مستند واقع میشه. این کتاب رو مردم میبینن بارها، مثلا امام باقر علیه السلام برای حکم ابن طیبه کتاب موجوده، این کتاب نشان میده به اصحاب خودش الان موجوده. این کتاب از لحاظ اصل وجودش بر اساس اعتقاداتش در نزد حضرت حجه سلام الله علیه است، ولی میخوام بگم از لحاظ نوشتاری این کتاب نوشته شده، کتاب جعف نوشته شده، کتاب ابو رافع نوشته شده، سلمان، ابوذر و سلیم ابن قیس رو عرض کنم. آقای سلیم ابن قیس کتابش حالا موجوده. اجازه چون وقت این خب نمونه اینم البته سنی ها هم دارن اینا، ولی خب دقیقاً باز این برمیگرده به بیانات عقیدته. شما در این احادیث رو، صحت احادیث رو میخواین با احادیث و با روایت به اثبات. یعنی منظورتون اینه که کتابی که ایشون ازش نام بره در احادیث خبر داره؟ احادیث خبر داره چه که همچین چیزی. خب عین این رو حتی در باز در حدیث اون زمان، چون خود این بحث بوده اصلا بین احادیث جمع کننده های احادیث که آیا اصلا مجاز هست چنین چیزی رو، و مجازات کسی که حدیثی رو بنویسه و اگه حتی تازه به قول به دروغ هم بنویسه که چی خواهد بود، و بعد حتی به پیغمبر قول نسبت دادن که هر قول حسنی که گفته بشه من گفتم، چه گفته باشم یا نباشم، قلت و عملا اقوله، گفت از من روایت کنین هر چی که درسته. یه تا اینجوری خواستن دست خودشون رو باز بذارن، یه دری اصلا گفتن هر کی خود پیامبر گفته هر کی از قول من حدیثی بنویسه در اون دنیا مجازاتش رو خواهد دید. یعنی این اختلافات در اون دوران وجود داشته، ولی ما نمیتونیم الان با حدیث بریم ثابت کنیم. ما روایت داریم که روایت درسته. این یک چرخشی، دقیقاً این یک چرخشی است به نظر. چرخ دور باطل نیست، مگر در مسائل فیزیک رو میشه مثلا در شیمی به وسیله شیمی ثابت بکنیم، مسائل تاریخ رو مگه میشه مثلا مسائل خدمت شما عرض کنم ریاضی حساب بکنیم؟ منظور اینه که این اون مقاله‌ای که شما کردید آقای مشکور به اون کتاب، ما این اشاره بر اساس احادیث ببینید کتاب ابن اسحاق رو به عنوان یکی از متون تاریخی تهذیب شده شو مثلا در ابن هشام ببینیم تهذیب شده شو. برای بینندگان که نمیدونن، ابن اسحاق یکی از، یا شاید بشه گفت یکی از، نه اولین منبع احادیث، منتها ما کتابش رو نذاریم، ما داریم کتابش رو. ابن هشام میگه بر اساس ابن اسحاق اینها رو داره مینویسه به این معنا. ابن هشام کتاب ابن اسحاق رو در دسترس داشت و اساس اون نوشته، ولی سانسور کرده خودش در مقدمه‌اش میگه من مطالب جاهلیت رو سانسور کرده. حتی یه مطالبی که شاید دوستان دوست نداشته باشن قبیح به نظر رسید اینا رو حذف کردن، که بعد طبری از همون اونم مربوط به قرن سوم، بله اونم باز از اون اصل ابن اسحاق و یه سری چیزایی که ابن هشام برداشته و زده در طبری در این که شک نداره که مربوط به عصمت اتفاقی. من اجمالا تکمیل بکنم که ما در این مقطع تاریخ که مستشرقین در این قسمت اتفاق نظر دارن که قبل از ابن اسحاق مورخینی داریم ما که چه به شکل انتقال شفاهی که مستندات شفاهی ابن اسحاق به اونا برمیگرده. یعنی خدمت شما عرض کنم که مستشرقین بزرگ آمدن بحث کردن که حداقلش 15-20 نفر رو مطرح کردن که اینها اسنادهای ابن اسحاق بودن، که اینها خودشون مرجع و منبع تاریخ خوانی و تاریخ دانی اسلام بودن. مثلا فؤاد سزیین یکی از اونها است، در تاریخ ادب عربی مفصل اسامی رو مطرح میکنه، سعید ابن سعد عباده رو میگه، مثلا عروه ابن زبیر رو میگه، این عروه ابن زبیر، خب آقای اشراقی شعبی رو میگه، ابن شهاب زهری رو میگه، زهری آره درست. اینا کسانی هستن. خب اجازه بدید ببینم، اجازه. این روایتش برمیگرده دقیقاً به عروه ابن زبیر که دقیقاً اون نوه ابوبکر صدیق بوده به قول سنی ها. اینو میگن شفای شفای اینجوری برگشته، ولی باز میگم اون ما اون حتی اون متن ابن اسحاق رو نداریم، امروز در دست نیست. ابن هشام یه متنی رو گرفته و همینطور هم طبری این رو داشته، ابن سعد هم این رو داشته، واقدی داشته، بعد ابن سعد از واقدی این رو گرفته، ولی خود اون متن الان در دست نیست. ولی آنچه که حتی از اون متنی که در دست داریم برمیاد این است که یه سری روایات بوده که حتی اینا کنار هم بوده، حتی ضد و نقیض هم دیگه بوده، و ابن اسحاق اول کسی است که یه شرح زندگی از اول تا آخر بر اساس اونا و خیلی چیزا رو سعی کرده با هم تطبیق بده. فقط یه نمونه
مسئله معراج و اسراء، اینا اصلش یعنی سفر به شبانه پیامبر به قدس و معراج که به آسمان هفتم، این دو تا دقیقاً روایت‌های جداگانه بوده اونطوری که برمیاد. و حتی در طبری روایت هست که پیغمبر در از خود مکه رفتن به آسمون، ولی بعد از ابن هشام میبینیم که نه، اول میرن اسراء به بیت المقدس، از اونجا میرن به آسمون. اینجا دقیقاً ابن هشام تلفیقی انجام داده بین دو روایات متضاد، یعنی اینم یکی باز کرده و یک دست کرده، بله، با انگیزه بعد به دستور خلیفه باشه، اینم فرض کنم به دستور خلیفه منصور، خلیفه دوم عباسی ابن اسحاق این اثر رو نوشته، که فکر کنم اونم مهمه. چرا مهمه؟ خب بالاخره نشونه که این فقط نمیتونه بگه مورخ بوده، فقط انگیزه ثبت تاریخ به صلاح همطوری که بوده و هست، بلکه بالاخره خلفا بوده. بله خلفا بوده، دستوری پشت کار بوده. اشراقی در مورد یافته‌های باستان شناسی چی؟ راجب اینا چی میشه گفت؟ اینا به نظرم نشانه‌ای هست که خب اسلام وجود داشته، یه جنبشی در اون دوران بوده، اگه بخوایم حد اقلیشو بگیم، و یه تو پادشاه هم در اون دوران یا حالا پادشاه یا خلیفه یا رهبر بودن که اقدام کردن برای پخش و گسترش این جنبش، ولی به نظرم خیلی چیز بیشتری از تو این در مورد پیامبر اسلام، بله، در باره خود پیامبر اسلام، حتی از کسانی که شما در مقدمه فرمودید که گزارش کردن که پیامبر یا رهبری میان اعراب آمده، این گزارشایی که به زبان یونانی هست، شاید به زبان پهلوی باشه، به زبان سریانی باشه، باز من اونا تخصص ندارم، ولی اونا که من ترجمه‌شو خوندم، اینا همه اشاره به گروهی میکنن که الان آمدن و دارن اینجا را فتح میکنن، ولی راجع به اون پیام مذهبیشون حتی خیلی شاید به اشاره خیلی ضمنی که یه نبی هست، یه خطیبی هست که اینا را وادار کرده و یه پیام جدید و اینا را اینجا را فتح میکنن، یه ده میگن، ولی ما یک متن داریم با. از کسی به اسم سیبیوس که ارمنیست و در مورد پیامبر اسلام میگه که گفته میشه رهبری است در میان اعراب که پیام جدید برای اونها آورده و میگه چی بخورن و چی نخورن و دروغ نگن و چنین و چنان رفتار کنن. یعنی این پیام بیشتر از این چیزیست که شما میگید، حداقل در این شرح سیبیوس داریم دیگه. والا من فکر کنم این شرح سیبیوس حدود 30-40 سال پس از رحلت پیامبر اسلام. خب هیچ بعید نیست این مسلمانایی که یا اعراب، حالا چه اسمشو بذاریم، که رفتن اونجا رو فتح کردن، این همچنین پیامی رو با خودشون آوردن، ولی بنظرم این همون جزء اطلاعات حداقلیه که پیامبری آمده و یه سری دستورات و احکاموری، این چیز خیلی استثنایی نیست، خیلی فرق می‌کنه. برگردیم به همون بحث یافته‌های باستان شناسی. ما در مورد پیامبر اسلام از اون دوره چی داریم آقای مشکور؟ چیزی که دیگه اصلا قابل تحریف هم نباشه. عرض کردم در حوزه منابع مادی هم الحمدلله جلال وجه حضرت محمد ابن عبدالله پیامبر آخرین بیش از حد توقع، بیش از حد انتظار، بله. من برمی‌شمارم، بله، از عناصر مادی اون چیزی که در حوزه باستان شناسی، بله، مطرح میشه، قبر پیامبر در شهر مدینه قبری هست که در قبرستان طول... بقی منظور نه خود قبر، خود قبر پیغمبر، قبرستان بقی در کنار قبر پیغمبر هست، بله. قبری هست به تواتر تاریخی که همه مستشرقین، همه مورخین در سفرنامه ها نوشتن و این قبر رو در طول 14 قرن گزارش کردن که این قبر مربوط به محمد ابن عبدالله پیامبر آخرالزمان هست. این یک. من اجازه من فرض کنم، نه اجازه بدید، چون تک تک راجع به مسجد پیغمبر، بله، راجع به اینا همه زد و نویز با سخن من نداریم سر، چون منم که خودم به وجود پیامبری در اون دوران اعتقاد دارم، یعنی قبول دارم، شکی درش نمی کنم، ولی حالا البته اینو فقط بازم اینو در پرانتز عرض می‌کنم که 14 قرن نمیشه گفت که شاهد دارن، چون همون باز 200 سال اول هیچی را دست نیست، اونی هم که بعد داریم توسط خود مسلمان ها نوشته شده، یعنی این مسلمان ها هستن که 200 سال بعد میگن که این مزار پیامبر اسلامه، بله، یعنی چیزی نبوده که یه نفر سفرنامه نوشته باشه، رفته باشه اونجا بگه من رفتم، مگر قرار گزارش خانه من رو همسایه بده؟ خب به هر حال، ولی ببین اهل البیت ادرا به مفل بیت، قرار باشه گزارش قبر پیغمبر رو اگر یک مسیحی که عملا هم نشان دادن اکثر مستشرقین به گفته آیه نصر که اینا با او چه پیش زمینه‌ای در طول تاریخ آمدن به اسلام پیغمبر نگاه کردن،
که قبل از شما مطلع هستید، قبل از قرن 18 و 19 هیچ یک از مستشرقین به دلیل عدم آشناییشون به زبان عربی و خیلی موضوعات دیگه نتونستن متون اولی رو به دست بگیرن. بله، اولین بار در قرن 19 اینا تونستن به اصطلاح تاریخ طبری رو یا مثلا بله. ابن اسحاق دیگر چه آقای مشکل چون با این دیدگاه آقای اشراقی که اونجا که در موزه ها رهبری دینی در میان اعراب بوده، وجود مزار محمد بن عبدالله ظاهرا تناقضی نداره. دیگر ببینید، از عناصر مادی که در آثار باستانشناسی مطرحه و به عنوان قبر پیغمبری که اینجا دفن شده، علاوه بر اون مسجدی هست که اونجا هست، مسجدی که به نام مسجد النبی مشهوره در شهر مدینه، که در بعد ورود ایشان بعد از تاسیس مسجد قبا که اولین مسجد اونجا بود تا علی بن ابی طالب ایشان ملحق شد وارد شهر شدن، اینجا هم خانه خود را آباد کردند، که این خانه بود تا چند سال پیش که وهابی ها این خانه را تخریب کردند و این مسجد هم می‌خواستن تخریب کنن، که کسایی که مورخان می‌دونن مثلا که در اون زمان عثمانی‌ها مخالفت کردن که اجازه نمیدن که مسجد و قبر پیغمبر رو تخریب کنید. خانه پیغمبر بوده، خانه همسران پیغمبر بوده، قبر همسران پیغمبر هست. اون چیزی که من خودم با چشم خود دیدم که الان همه مورخین شبه جزیره تایید می‌کنن، مکانی که پیغمبر اونجا تولد شده بود. خب آقای و اینو من دیده بودم، ولی متأسفانه عربستان سعودی و وهابی ها آمدن به بهانه توسعه حرم، به بهانه توسعه حرم خانه پیغمبر رو خراب کردن و این مولد پیغمبر رو خراب کردن و متاسفانه به همه دوستای شنونده و بیننده به جای اون مولد یک دستشویی درست کردن. اینا به نظر مانعی نداره، یعنی اینا همه میتونه درست باشه. البته به لحاظ تاریخی به نظر من اهمیت پیامبر در اینا نیست. اگه پیامبری بوده اهمیتش در این که بیت تولدش کجا بوده اینا، ولی اگه هم بوده، ولی خب در رجب زندگی نامه پیامبر اینها اطلاعات بله. میده دیگه آیه بله اشاره. درسته، بله، اینا جزء آثاری هست که به نشونه که همچین شخصیتی وجود داشته، من اینا شکی درش ندارم، ولی ما باز از این اون که بحث من اینه که آیا اون چیزی که اسلام نامیده میشه بله و شخصیتی که در روایات و در سیره نبوی بهش اشاره شده و خود اون شد شاید بتونیم یا خودم باز حالا از سند و روایت اینا هم تاریخ شد اینا بگیم، باز به خود این متون، چون خود یعنی به محتوای این متون شخصیتی که اونجا دقیقا ترسیم میشه یا توصیف میشه یه شخصیت زد و نقیز تا اندازه زیادی، یعنی ما روایت هایی داریم که یعنی مثلا اهمیت موضوع در اینه که میگم باید یه تجدید نظر در این مورد کرد، چون حالا متأسفانه جوری هست که قرآن رو حتی اگه بذارن کنار یا قرآن رو بله از زاویه سنت میخونن، کسانی که جنگجو هستن نمونهش رو در احادیث پیدا میکنن که پیامبر کسانی که ازش انتقاد کردن شعر و علیش گفتن دستور داده که برن بکشن در واقع. از یه طرف میبینیم درست و خلاف آن روایت شده که پیامبر چقدر با گذشت بودن با مسلمت همیز بودن و قطعا در این حوزه به اصطلاح خب بیشه مفصل صحبت کرد که فهم و دریافت اسلام خالص و اون پیامبر حقیقی که بوده تا اون چی که امروز ما مسلمان ها ازش فهمیدیم با جعل و تحریف و اختلاط فرهنگ ها و سیاست ورزی ها، قطعا در اینجا من با شما موافقم که اون جای دیگه باید صحبت بشه تا ما بتونیم مثلا محمد پیامبری که از نو شناخت، نه اونی که مستشرقین گفتن، نه اونی که حتی خیلی از مسلمان ها و از اون رد در رفتار و کردارشون تا امروز که مشکل در جهان اسلام در بین بشریت ایجاد داره. ولی من در حوزه عناصر مادی اشاره کنم که بر اساس مطالعات اجمالی که من انجام دادم در حوزه آثار باستان شناسی، الان در موزه ها از همین موزه سلطنتی لندن تا بیرمنگام تا موزه های ترکیه تا موزه مشهد تا موزه تهران، ما به حد کفاف و وفور اجزایی را، اشیایی را، نشانه هایی را داریم که بعضی از اونها به وسیله باستان شناسان غربی، فرانسوی، انگلیسی، امریکایی بررسی شدن. بله. چه از سکه بگوییم، چه از عصای پیغمبر بگوییم، چه از عمامه پیغمبر بگوییم، چه از لباس پیغمبر، ما در حوزه باستان شناسی به وفور و به کثرت از پیغمبر آثار باقی مانده داریم. آقای مشکور، خیلی از این آثاری که میگید رو من در موزه ها دیدم، بخش اعظم این آثار مربوط به تمدن اسلامیه، یعنی مثلا سفالی که هست اینجوری ساکه ضرورتاً به شخص پیامبر بر نمیگرده و اون تکاهایی که گفته میشه مربوط به شخص پیامبره اینها به عنوان فکت تاریخی گفته نمیشه، یعنی باستانشناس نمیتونه بگه. چرا؟ ولی در مواردی داریم ما مثال که به پیغمبر ارتباط داره، این نامه پیغمبر هست، الان در موزه ترکیه وجود داره. بله. باستانشناس های فرانسوی یعنی باتلمی،
آمده اینو به اصطلاح بررسی کرده و با معیارهایی که در نزد خودش بوده بررسی کرده و بعد جنبندی کرده، گفته این نامه همون نامه پیغمبر است که به حاکم بحرین یا احسا به منذر ابن صابی نوشته. این الان در موزه هست و اینو یک دانشمند فرانسوی، برای که برای من مهم نیست که دانشمند فرانسوی باشه یا ایرانی بله. باشه افغانستانی باشه بله. ولی برای مثلا تلطیف بحث عرض کردم که این نامه رو باستانشناسان فرانسوی آمدن تایید کردن. خب حالا در دوره عثمانی‌ها چگونه برگشت به موزه ترکیه بله. و همچنان موارد دیگه‌ای که باستانشناسا کار کردن، مثلا سکه‌های عرب ساسانی که قصه شما می‌دونیم که چی هست. ما سه دوره داریم ده. چون میدونم واقعا وقت نداریم در مورد سکه های نکته رو بگم که من در کتاب های مربوط به یافته های اون دوره خوندم. سکه هایی که پیدا شده از اون دوره روش چلیپا هست، صلیب هست و در کنارش لفظ محمد که باستانشناس ها گفتن که محمد صفتی بود که اون موقع رایج بود و ضرورتاً به یک اسم شخص خاص بر نمیگشت. این به ما چی میگه؟ آیا این سکه‌ای که مربوط به حدود 40 تا 50 سال پس از رحلت پیامبر باستانشناس‌ها زمانش رو و قدمتش رو بررسی کردن نشون نمیده که از تمدن اسلامی ما سکه نداریم؟ یعنی حکومت اسلامی سکه ضرب نکرد. این سکه ها گفته میشه سکه هایی بوده که در تمدن اسلامی استفاده میشده، یا سکه نقره ایرانی بوده ساسانی یا سکه طلای رومی بوده و خیلی ها از این نتیجه گرفتن که واقعا در مورد یافته های باستانشناسی دوران صدر اسلام چیز زیادی نیست و چیز زیادی به ما نمیگه در مورد در حوزه سکه. جناب آقای کریمی من اینطور توضیح ارز کنم، سه مرحله داریم ما. مرحله اولی نظام پولی و واحد پولی حکومت اسلامی، نظام اسلامی، جامعه اسلامی در زمان پیغمبر تا وفاتش بله درهمشون ایرانی بود بله. و دینارشون کافی وقت برای دینارشون رومی بود. اما در دوره عمر ابن خطاب، عثمان ابن عفان و علی ابن ابی طالب تغییرات ایجاد شد. اون تغییرات که شما میگید که اینجا الان وجود داره، یعنی الان که بسم الله الرحمن الرحیم در سکه های دوره عمر ابن خطاب نوشته شد، فقط این اضافه شد. یعنی در درهم ها عکس شاه ایران هست، اون مثلا شمدانه ها مثلا آتشکده ها هست و فقط به خاطر امکاناتی که اینا داشتن، توانایی که داشتن یا محظورات بله، دیگه بله. و خیلی این مرحله دوم است که بسم الله الرحمن الرحیم یا کلمه جائز. خب بله اجازه بدید بگم. مرحله سوم هم داره که من عرض می‌کنم خدمت شما. منم باز میگم من تخصصم که سکه شناسی و باستان شناسی نیست، نمیخوام خارج از حوزه هم خیلی صحبت کنم از تخصصم، ولی برای چیزی که باید در نظر داشتیم، البته این یه تئوری هست، حتی صلیب که روی این سکه ها هست یا حتی اون نوشته ای که در قبت و صخره در قدس هست یه عده که محمد روی قبت میخوام بگن که اینجا محمد لقب اسم شخص نیست و این محمد برمیگرده به عیسی مسیح، بخواستم یه انسان یه فرقه مسیح بوده. من اینا شخصا قبول ندارم چون خیلی دلایل دیگری هم میتوان داشت برای اینکه یه صلیب در اونجا قرار بگیره. خیلی چیز دیگه میشه فکر کرد. فقط کلا بگم درباره این آثار تاریخی یا حالا این نامه‌ای که ایشون ذکر کردن یا سکه ها یا عصای محمد و اینا، تاریخ به ما نشون میده که چقدر این چیزا اهمیت سیاسی داره، مخصوصا برای حاکمان که به خود مشروعیت بدن. از به لحاظ علمی نه این نامه مورد قبول عامه جامعه علمی هست، نه اون مثلا عصای پیامبر، نه حتی اون نسخه قرآن اصلی که اونجاست، چون الان این رو حتی از خطی که اینجا مثلا استفاده شده میگن هیچ نشونی ما نداریم که چنین خط عربی در اون دوران پیامبر وجود داشته و کتابت میشده. خب من که ادعا نمیکنم، دارم گزارش میکنم از اینکه متخصصان میگن، شاید اونا اشتباه میگن. همین نامه رو خدمت شما، این دو تا خط رو با هم دیگه به اصطلاح روزها و ماها کار کردن. دیگه گزارشی که برنامه پخش شد، شما یک مطلب در تایید این روی فیسبوک برنامه بگذارید، شما یک مطلب در مورد مکشن ادعایی ندارم حتی در اون ولی میتونم برم نقل قول کنم اونهایی که در مورد این شک و شبهه بیان کردن بگذارید. یک چیزی اضافه کنم دکتر که مرحله سومی داریم، یعنی در دوره خلفا تغییرات اجمالی که کلمه بسم الله الرحمن الرحیم وارد میشه، ولی بعد در دوره عبدالملک مروان که سکه
اسلامی زده میشه. در دوره خلفا سکه عرب ساسانی داریم، ولی در دوره عبدالملک مروان که اتفاقاتی میفته با مشوره امام صادق اولین سکه اسلامی ضرب میشه که در اونجا دیگه خوبه. محمد ابن عبدالله هست، لا اله الا الله هست. مربوط به ادوار بعد وقتی که اون چه که این سکه اسلامی اسلام نامیده میشه دیگه بست پیدا کرده و شکل پیدا کرده. ولی من جایی خوندم، حالا که بحثای باستان شناسی است، شما گفتید که در این زمینه متخصص نیستید، ولی جایی من خوندم که تا میشه گفت 740 میلادی، یعنی بیش از 100 سال پس از وفات پیامبر اسلام، اسمی از مکه در متون نیست. یعنی مکه شهر مهمی که مسلمانان میگن نبوده. چرا و اهمیت این چیه؟ اینو باز من فهمیدم بازگو کنم، چون این نظریه هست که مطرح شده. من درباره سقم الصدی نظریه چون اطلاع کافی ندارم نمیتونم ابراز عقیده بکنم، ولی معتقدن که هم شواهد تاریخی که بسیار کم هست البته، و هم یه مقدار حتی از خود قرآن استفاده میکنن، اشاره ای که اونجا به طبیعت و نمیدونم به گیاه اینا که شده، میگن اصلا به اونجا نمیخوره، میگه که زیتون هست مثلا، انگور هست و گندم هست، ظاهرا ایناست. بله به اونجا نمیخوره، یعنی به مکه اون. بله دقیقاً به اون به اصطلاح منطقه جغرافیایی نمیخونه و حدس میزنن که حالا تئوری مختلفی ده، میگن که در ماورالنهرین و یه ده میگن در فلسطین و در اردن و اینا مثلا اونجا اسلام به وجود آمده و بعدها 200 سال بعد دقیقاً این قضیه رو اختراع کردن که مشروعیت تاریخی برای خودشون قائل شدن. یعنی اهمیت مکه رو اونهایی که چنین نظراتی میدن، آقای مشکور، میگن اسلام هم یک فصلی بوده از اون چه که در سراسر منطقه‌ای که ما الان خاورمیانه می‌نامیم تحت عنوان تاریخ رستگاری و ادیانی که رستگاری رو به انسان نوید میدن اومده. و کسایی که این نظر رو میدن میگن این منطقه مدام شاهد پیامبرهایی بوده که قول رستگاری میدادن و بعداً این قول‌های رستگاری که توسط رهبران قومی و همینطور دینی داده میشه شکل و شمایل به خودش میگیره، مناسک پیدا میکنه، متن پیدا میکنه و اسلام اینچنین ایجاد شد. خیلی برای شما قابل تعمق نیست، ولی خیلی محل تعمق دیگه. قابل تعمق و تأمل نیست، برای اینکه در بحث رستگاری بین اسلام و یهودیت شباهت زیاده. بله ببینید، این شبهه قدیمی است، یعنی شبهه ای است که سوالی است که در زمان خود پیغمبر اتفاق افتاده. بله. که بگو که اینها میخوان بگن که یعلمه بشر، آدم های اینو یاد دادن، یا اون راهب به اصطلاح مسیحی یا بالاخره فلان یهودی. من اینطوری توضیح میدم که ببینید، اساس جوهر ادیان آسمانی ابراهیمی واحده، ان الدین عند الله الاسلام. اون جوهر اصلی آیین اسلام و یهود و مسیحیت که تفاوت نداره، لذاست که قرآن میگه قل یا اهل کتاب تعالوا الی کلمه سواء بیننا و بینکم. توحید که همش یکیه، نبوت یکیه، قیامت یکی ازش. ولی در تعالیم، در اون واقعیت‌های خارجی، قطعاً مثلا اگر بگیم که این پیشفرض رو قبول بکنیم که یک یهودی آمده، یک مسیحی آمده، آموزش داده، تحت تاثیر آموزش‌های اونها این پیغمبر این دین رو ساخته، خب این نشان میده که ما نه تستامنت رو خواندیم نه قرآن رو خواندیم. اگر یک یهودی پیامبر رو آموزش داده باشه، یک یهودی پیامبر آموزش داده باشه، ایشون بر اساس تعالیم یهودی آمده این دین رو اختراع کرده، ما توحیدی که در تلمود هست، توحیدی که در عهد عتیق هست، با توحید قرآن خیلی فاصله داره. پیامبران خیلی فاصله دارن و در قرآن آیات فراوانی داریم در این که مثلا لتجدن نشد الناس عداوه للذین آمنوا الیهود، و بعد سخت‌ترین جنگ‌های پیغمبر با یهودی‌ها بوده. این به اصطلاح قابل قبول نیست از لحاظ علمی، از لحاظ تحلیلی که بگیم به اصطلاح پیغمبر تحت تاثیر اونها قرار گرفته، چون اگه در داستان اون مسیحی هم نیست که در طفولیت و نوجوانی پیغمبر سفری کرده چند ساعت. بحیرا یا بحیرا رو میگه، بحیرا یا بحیرا. برای کسانی که اطلاع ندارن، در یکی از سفرهای محمد ابن عبدالله به یک شخص به اسم بحیرا برمیخوره. اون خانش مسلمان ها اینه که اون پیش بینی میکنه که این پیامبر خواهد شد این شخص، و به عموی پیامبر میگه مواظبش باش. درست میگم؟ خانش مسلمانی خانش که آثار نبوتی که در کتاب ها بود درشون دید، احترام کرد. خانش غیر اسلامی من دیدم اینه که محمد ابن عبدالله به
بحیرا میگه که این چیزی که تو داری به من میگی، این برای مردم من بسیار پیچیده است، باید چیزی ساده تر گفت. این خانش رو هم باید اینجا بیان کرد. خانش علمی خانش علمی این است که یک فردی در ظرف 3 ساعت یا 4 ساعت یا یک شبانه روز بیاد مجموعه جهان بینی خودش رو از یک راهب بگیرم در طفولیت، بعد در 40 سالگی اینو تبدیل به نظامنامه شرعی اون خانش نمیگه که تمامی تعالیم این قرآن هم میگه محمد ابن عبدالله ناشی از اونه، ولی این قرآن هم میگه، خدا میگه که ان انزلنا الیک القرآن قولا ثقیلا. بله بسیار خوب، کار صعبی نیست، کار سهلی نیست. خیلی ممنونم، وقت زیادی نداریم، میتونیم چند دقیقه در پادکست باز هم صحبت کنیم، ولی اینجا دیگه وقت برنامه تلویزیونی تموم میشه. تشکر که پای این بحث نشستید و همینطور تشکر از مهمانهای برنامه آرمین اشراقی و زکریا مشکور کابلی. شب و روز بر همه شما خوش.